من که الان دارم تو این جامعه کار میکنم، بعد میگم از این استرس داشته باشم که فردا اخراج میشم، اخراج نمیشم، کارم هست، زندگیم هست، خانواده‌ام امنیت دارن ندارن. واقعا امنیتشون، اقتصادشون، زندگیشون، به همه چیشون فشار اومده. اون داره مثلا تو کاخ خودش داره زندگی میکنه، من اینجا دارم تو مضیقه، من میرم سر کار جلوتو میگیرم میگن آقا شما بازداشتی. ترامپ میتونه چیکار کنه تو این وضعیت؟ نمیتونه. واقعا یه عده هستن ندارن، نمیتونن، توانشون نمیرسه. خب از کجا بیارن؟ یعنی واقعا من خودم در یه حد مثلا متوسط هستم، یه شوهر کارمند دارم، واقعا برام سخته. یه خونه مستاجری دارم زندگی میکنم، بعد یه دختر دارم یه پسر دارم، هر دوشون هم محصل هستن. خب واقعا برام سخته. این مثلا این گرونی واقعا به من فشار میاره تو خونه. کشورمون واقعا تلاس، واقعا کشورمون تلاس. یعنی هر چی شما بگین ما تو این کشور داریم، ولی هیچ استفاده خودمون که مال این کشور هستیم نمیبریم. تظاهراتی که به بیت المال ضرر بزنن، من اصلا ببینید الان واسه چی میگن یه شونه تخم مرغ 20,000 تومنه؟ خب به خاطر اینکه از یه جای دولت باید بودجهش رو مثلا اینا ضرر میزنن شیشه های بانک ها رو میشکنن، بعد ما باید پول اینا رو از جیب ما میگیرن.